پدافند هوایی ایران طی 2 دهه گذشته از یک سامانه پدافندی متکی به چند رادار و چند موشک تبدیل شده است به یکی از پیچیده‌ترین معماری‌های دفاعی منطقه، معماری که امروز کارشناسان آن را پدافند ترکیبی چند سطحی می‌نامند، ساختاری که نه یک سامانه، نه یک رادار و نه یک موشک، بلکه یک شبکه لایه‌مند از ده‌ها زیرسامانه است که از ارتفاع 50 سانتیمتری سطح زمین تا سقف استراتسفری آسمان کشور را پوشش می‌دهد. صیاد اشاره کرد. البته سامانه‌های پدافندی بومی ایران این ساختار نتیجه نیاز عملیاتی ایران در مواجهه با 3 تهدید عمده بود: جنگنده‌های نسل 5 پنهانکار، حملات همزمان صدها موشک کروز و بالستیک و حملات انبوه پهپادهای کوچک. پرسش بنیادین این است: این پدافند چند سطحی چگونه کار می‌کند؟ پاسخ ترکیبی است از فناوری، تاکتیک و یک شبکه گسترده رصد دائمی که کمتر کشوری در غرب آسیا به طور کامل در اختیار دارد. هسته این پدافند معماری لایه‌های کشف و هشدار است. برخلاف تصور عمومی، دفاع هوایی ایران کار خود را با رادارهای فعال آغاز نمی کند، بلکه ابتدا شبکه‌ای از رادارهای غیر فعال، حسگرهای اپتیکی و سامانه‌های شنود الکترونیکی وارد عمل می شوند. این لایه خاموش دائما امواج محیط، ارتباطات دشمن، رد حرارتی اهداف و انعکاس‌های پراکنده شهری را تحلیل می کند تا هر گونه حضور غیر عادی را تشخیص دهد. این لایه است که F-35 را قبل از روشن شدن رادارش تشخیص می دهد، پهپاد کوچک را از میان نویز شهری جدا می کند و حتی مسیر موشک کروز را با استفاده از الگوی حرارتیش شناسایی می کند. در واقع لایه خاموش اولین بخش از پدافند ترکیبی است، لایه‌ای که برای دشمن نامرئی اما برای مرکز فرماندهی کاملا فعال است. وقتی یک تهدید شناسایی شد، زمان ورود لایه دوم یعنی رادارهای فعال برد بلند است. این رادارها مثل پوشش بزرگ و ملی عمل می کنند و معمولا در ارتفاعات مستقر هستند. رادارهای آرایه فازی ایران مثل قدیر، سپهبد شهید حاجیزاده، فتح و 3 خرداد قادرند اهداف مختلف از جت‌های پنهانکار تا موشک‌های بالستیک را در فواصل صدها کیلومتر شناسایی کنند. نکته کلیدی این است که لایه فعال اطلاعات را با لایه خاموش ترکیب می‌کند و یک تصویر مشترک ارائه می‌دهد. دشمن ممکن است به خاطر پنهانکاری حرارتی یا استفاده از جنگ الکترونیک سعی در اختلال داشته باشد، اما پدافند ایران اتصال یک پارچه این دو لایه را دارد. لایه سوم شبکه رادارهای میان برد و کوتاه برد است که مأموریت آنها مقابله با تهدیداتی است که وارد محدوده خطر شده اند. این رادارها معمولاً چند منظوره اند و می توانند برای هدایت موشک، کنترل آتش یا ایجاد لایه مکمل به کار گرفته شوند. سامانه‌هایی مثل 15 خرداد، تابان، رعد، مرصاد 4 و شلمچه جدید بخشی از این لایه اند. نکته مهم این است که در معماری جدید هیچ هدفی نباید از این لایه عبور کند بدون اینکه حداقل توسط 2 سامانه تعقیب شود. این ردگیری دوبل احتمال خطا را بسیار کاهش می دهد و باعث می شود حتی اگر یک رادار مورد حمله قرار بگیرد، رادار دوم همچنان هدف را قفل کند. در لایه 4 زنجیره سامانه‌های ارتفاع پست و بسیار کوتاه برد قرار دارند، یعنی آخرین سد دفاعی. این لایه شامل توپ‌های هوشمند، موشک‌های دوشپرتاب و سامانه‌های نزدیک دفاعی است. سامانه‌هایی مثل مصباح، سپر، کمان 22، زوبین، شاهین 2 و سامانه‌های اپتیکی و حرارتی که بدون استفاده از رادار فقط با حسگر تصویری هدف را میزنند.
مأموریت این لایه روشن است: شکار موشک‌های کروز، پهپادهای کوچک انتحاری، مهمات سرگردان و حتی موشک‌های هواپرتاب. لایه آخر معمولاً با سرعت واکنش بسیار بالا کار می‌کند، یعنی از لحظه کشف تا لحظه شلیک شاید کمتر از 5 ثانیه طول بکشد. این 4 لایه بخش سخت افزاری پدافند هستند، اما بخش نرم افزاری مهمتری وجود دارد: شبکه پدافندی و یک پارچه C4I. این شبکه قلب تپنده پدافند ترکیبی ایران است. این سیستم به صورت مداوم داده‌های لایه‌های مختلف را ترکیب می‌کند، تهدیدها را طبقه بندی می‌کند و بر اساس نوع دشمن و مسیر حرکتش تصمیم می‌گیرد که کدام سامانه باید شلیک کند. نکته حیاتی این است که هیچ سامانه‌ای تنها نیست. حتی اگر دشمن سامانه‌ای را از کار بیاندازد، شبکه همچنان فعال است و سامانه‌های دیگر جای خالی را پر می‌کنند. این ساختار باعث می‌شود حمله اشباعی دشمن مثل پرتاب 200 موشک کروز نتواند کل سامانه را فلج کند. لایه پنجم لایه جنگ الکترونیک است. این لایه به معنای واقعی کلمه بخشی از پدافند ترکیبی است. ایران در این حوزه از سامانه‌های گسترده‌ای استفاده می‌کند، از اخلالگرهای برد بلند تا سامانه‌های فریب الکترونیکی، از ارسال سیگنال‌های دروغین تا کور کردن گیرنده‌های ماهواره‌ای مهمات هدایت شونده. هواپیماهای دشمن متوجه می‌شوند که ناگهان ارتفاع سنجشان دچار خطا شده یا پهپادهایشان به جای ورود به محدوده منحرف شده است. این لایه دشمن را گیج می کند و موجب می شود مسیر تهدید مبهم شود، چیزی که به رادارها و سامانه های شلیک کننده فرصت بیشتری برای شکار می دهد. لایه ششم پدافند پهپادی است. ایران از پهپادها نه فقط برای حمله بلکه برای دفاع استفاده می کند. پهپادهای شناسایی بلند پرواز دائما از مناطق مرزی تا داخل کشور را پایش می کنند. پهپادهای رهگیر وظیفه هدایت اپتیکی دارند و پهپادهای اسکنینگ کوچک برای کشف اهداف پنهانکار یا کم ارتفاع استفاده می شوند. این لایه یکی از ویژگی‌های جدید پدافند ایران است که کشورهای اندکی از آن بهره می‌برند. پهپادها حتی می‌توانند نقش رادار خاموش متحرک را ایفا کنند و تصویری 360 درجه از میدان نبرد ارائه دهند. اما لایه هفتم چیزی است که معماری پدافند ایران را منحصر به فرد کرده: متحرک سازی کامل. تقریباً هیچ سامانه‌ای ثابت نیست. رادارها، موشک‌ها، واحدهای اپتیکی، حتی سامانه‌های جنگ الکترونیک در بازه‌های زمانی کوتاه جابجا می‌شوند. محاسبات دشمن برای شناسایی یک سامانه ثابت ظرف چند ساعت بی‌اعتبار می‌شود. این خاصیت پدافند را در برابر حمله پیش‌دستانه بسیار مقاوم می‌کند. آمریکا، اسرائیل و ناتو می‌دانند که نمی‌توانند با چند ضربه دقیق کل پدافند را فلج کنند، زیرا سامانه‌ها دائما مکان خود را تغییر می‌دهند. تمام این لایه‌ها پدافند چند سطحی ایران را تشکیل می‌دهند، اما قدرت واقعی این معماری در هماهنگی است. فرض کنید دشمن 50 موشک کروز را به سمت یک منطقه حساس شلیک کند. ابتدا لایه غیرفعال رد حرارتی و الگوی پروازی آنها را کشف می کند. سپس رادارهای فعال مسیر کلی را دنبال می کنند و داده ها به شبکه فرماندهی می رود. سامانه های برد بلند اهداف را دسته‌بندی می کنند. سامانه های میان برد در نقاط ورودی احتمالی قرار می گیرند و ربات های دفاعی نزدیک برد برای شکار نهایی آماده هستند. پهپادهای دفاعی سراسری
پروازی را اسکن می کنند و جنگ الکترونیک سیگنال هدایت دشمن را مختل می کند. سپس هر موج کروز در یکی از لایه‌ها شکار می شود. این معماری طوری طراحی شده که حتی اگر 30% سامانه‌ها از کار بیفتند، لایه‌های بعدی همچنان مسئولیت را به صورت خودکار به عهده می‌گیرند. پدافند ترکیبی چند سطحی ایران نتیجه سالها آزمون علمی نیز هست. حملات پهپادی و موشکی به پایگاه‌های حساس، تمرین‌های فشرده، حمله به مراکز هسته‌ای، نفوذ پهپادهای دشمن و حتی تست‌های جنگ الکترونیکی خارجی همگی باعث شده‌اند که ساختار امروز به بلوغ عملیاتی برسد. اگرچه هنوز فاصله هایی تا قدرت های اول جهان وجود دارد، اما واقعیت این است که امروز هیچ کشوری در منطقه معماری چند لایه‌ای به این اندازه گسترده و پنهان ندارد. در نهایت پدافند چند سطحی ایران تنها یک سیستم دفاعی نیست، بلکه یک سیستم هوشمند ملی است. شبکه‌ای که در آن هر حسگر، هر رادار، هر سامانه و هر پهپاد بخشی از یک مجموعه بزرگتر است. شبکه‌ای که می‌تواند از رادارهای غیرفعال تا موشک‌های ارتفاع پست را هماهنگ کند. شبکه‌ای که دشمن نمی‌تواند آن را خاموش کند، زیرا یک سامانه نیست، بلکه ده‌ها سامانه است. شبکه‌ای که نه روی یک نقطه بلکه روی یک کشور پخش شده است. اگر آینده پدافند ایران را بخواهیم در یک جمله خلاصه کنیم، باید گفت دفاع هوایی ایران دیگر متکی به یک سامانه نیست، متکی به یک معماری است. معماری که هرچه زمان بگذرد لایه‌های بیشتری به آن افزوده می شود و نفوذ به آن برای دشمن سخت‌تر و پرهزینه‌تر می گردد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.